سلام، درس امروزمون رو میخوایم با درس شماره 27 شروع کنیم. یک گل سای کمر. نکته جدیدی که این درس داره اینه که دولاچنگ هم به ریتمایی که تا حالا زدیم اضافه شده. همونطور که تو درس ریتما با هم دیگه یاد گرفتیم، دولاچنگ نصف چنگ هست. تا حالا ما 1 و 2 و 3 و 4 و میشمردیم برای ریتمامون که بتونیم چنگ رو حساب کنیم. حالا که دولاچنگ یه واحد کوچیک‌تر هم اضافه شده، ما موقعی که میخوایم بشمریم اون جاهایی که دولاچنگ داریم یه او اضافه میکنیم به حرف و یا به شمارشمون که یه دونه واحد خردتر هم داشته باشیم، بتونیم دولاچنگمون رو هم مساوی حساب کنیم. الان این درس یک گل سای کمر 2/4 1 2 داریم. برای اینکه چنگ داریم میگه 1 و 2 و اون میزانی که توش دولاچنگ داریم یه او هم اضافه میکنیم به اون شمارشمون که شماره 2 هست، 2 او و، که بتونیم اون دولاچنگ رو هم ریتمش رو حساب کنیم و بشماریم. اگه من بخوام ضرب رو روی پام بزنم و بهتون نشون بدم که چجوری خورد میشه، اگه برای هر کدوم از اینا یه دونه ضرب بزنم رو پام، برای هر چنگ توی این درس بگم 1 و 2 و، اون موقع دولاچنگم باید هم رو پام بخوره، هم موقعی که دستم میاد بالا که این ضربم نصف بشه 1 و 2 و. الان هر ضربی که رو پام میخوره یه دونه است. حالا اگه بخوام نصفش کنم، موقعی که بیاد بالا هم باید یه دونه بزنم یا بشمرم باهاش. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. وقتی بالا رو هم بزنم باهاش یا بشمرم، دارم همه ضربامو یه دونه خورد میکنم. حالا اونجایی که احتیاج دارم دولاچنگو بزنم این کارو میکنم. ضرب بالام رو هم یه دونه بهش اضافه میکنم، یه دونه باهاش میزنم که خورد بشه 1 و 2 و 1 و 2 و. خب حالا با هم بزنیمش، بخونیم. میزان اول سل ر ر ر 4 تا چنگ، راست چپ راست چپ میشه 1 و 2 و. میزان دوم فا فا می ره 2. اول جای نوتا رو پیدا میکنم، بعد به ریتمش دقت میکنم. میگه فا فا می ره 2، همش هم راست چپ راست چپه. فا فا می ره 2. حالا ریتمش چی میشه؟ همونطور که شمردیم 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. میبینیم که میره 2 که دولاچنگه تندتر زده میشه از قبل یا که چنگه. ریتمش در واقع کششش نصف میشه 1 و 2 و. تکرار یه میزان داریم، اینو باید 2 بار پشت سر هم بزنیم. میرم میزان بعدی سل ر دو سی 1 و 2 و. میزان بعد جفت 2 سفید و پشت خرک، ر سفید و پشت خرک، سیاه، هر کدوم یه دونه عدد وای میسم 1 و 2 و. میزان بعد دوباره مثل همونی که زدیم سل ر دو سی 1 و 2 و. 2 تا جفت سل سفید و سل زرد داریم 1 و 2 و. پس این 4 تا میزانمون شد سل ر دو سی. اول جفتامون دو با ر، بعد دوباره میشه سل ر دو سی، 2 تا جفت سل سل 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. برگشت داریم، برمیگردیم اول درس. حالا من ادامه میدم. میزان بعدیش میشه سیلا سیلا 1 و 2 و سل زرد سی 2. 2 سیاهه، یه شماره کامل روش وای میسیم 1 و 2 و. میزان بعد سیلا سی 2 1 و 2 و. میزان آخر سیلا سل جفت 1 و 2 و. علامت برگشت داره. دوباره برمیگردیم به جای قبلی که این علامت هست. 4 تا میزان قبلتر از سیلا سیلا تکرار میکنیم. حالا اگه بخوایم شعرش رو هم باهاش بخونیم، اون سلای زردمون شعر نمیگیره. سل زردمون مثل درس قبلی که گل گندم زدیم سل واخونه، پس سلای زرد و ما براش چیزی نمیخونیم.
شعرش میگه یک گل سایه کمر. دوباره بخش میکنیم. یک گل سایه کمر. دوتا میزان اولمون چی بود؟ و دو و یک و دو و. یه علامت جدیدی که توی این درس داریم خط اتصاله. بین میزان دوم، بین می و ره، همونطور که میبینین یه دونه خط کشیده و می و ره رو به همدیگه متصل کرده. این خط اینجا کارش اینه که وقتی ما شعر رو داریم میخونیم به هر دوتای اون نوتا فقط یه سیلاب، یه واحد، یه بخش شعر میدیم، نه بیشتر. به هر کدومشون یه دونه نمیدیم. الان اگه بخوایم شعرمون رو بخش کنیم به سل زرد چیزی ندیم میشه یک گل میزان بعد سایه کمر. به جای که بگم کمر به هر کدوم یه دونه بدم، به دوتاش میگم کمر. میکشم کمرمو. کمر. یک گل سایه کمر. یک و دو و یک و دو و. خب با شعرش بس میشه تکرار که میکنه سایه کمرم تکرار میشه. ادامهش هم همون جوری که شعر قبلا باهاش میخونیم. من یه بار کلش رو اجرا میکنم، شعرش رو هم براتون میخونم. یک و دو و یک و دو و یک و دو و درس بعدی که میخوایم با هم بزنیم درس شماره 31 هست، مجنون نبودم. این درس هم تمرین خیلی خوبیه برای دولاچنگ که تازه یاد گرفتیم. شمارشمون دوباره دوتایی هست، 1 و 2 و اون میزانهایی که دولاچنگ داریم حرف او رو اضافه میکنیم به شمارشمون که بتونیم دولاچنگامون که خوردتر میشه رو هم حساب کنیم. الان از اول شروع میکنیم با هم میزنیمش یه دور. میزان اولمون فا سل سل سل، 1 و 2 و 1 میزان دوم سل جفت سفید و پشت خرک، ره جفت سفید و پشت خرک، 1 و 2 و. میزان بعدیمون که دولاچنگ داره توش اینجوری میشماریم که نوت 2 اول که چنگ 1 میشه مال اون، 2 تا دولاچنگای بعدیمون دوره و رو میگیره که ما با او خوردش میکنیم، میگیم و او، به هر کدوم یه دونه میدیم. بعدیش دوباره ریتمش عین قبلیه، سی میشه عدد 2، 2 سی میشه و که ما یه خوردش میکنیم، یه او هم بهش میدیم میشه و او. اولیو میزنم 2 دوره. اول نوتش رو پیدا کنیم، راست راست چپ، 2 دوره. چجوری حالا بشمرمش؟ گفتیم 1 و 1 و او، 1 و او، 1 و او میشه 1 و او، 2 دوره. بعدی هم ریتمش عین همینه، نوتش عوض میشه سی 2 سی. دوباره راست راست چپ، راست راست چپ، 2 و او. پس میشه 1 و او، 2 و او، 1 و او، 2 و او. شمارشمون دوباره میشمارم 1 و 2 و 1 و او، 2 و او، 1 و او، 2 و او. حالا همینو میزنیم 1 و او، 2 و او،
ری جفت سفید و پشت خرک، هر کدوم یه دونه سیاهه. 1 و 2 و میزان بعد دوباره ریتمش عین همونیه که زدیم. 1 و او 2 و او، فقط نوتاش عوض شده دو دو ره که مثل همون قبله. 1 و او. دومی هم دوباره به جای سی دو سی نفع فقط نوت آخرش عوض شده سی دو لا، پس عین همون میزانه فقط نوت آخرش عوض شده. دو و او. 1 و او 2 و او. ادامهش سی با دوی جفت یه نوت اومده پایین تر. 1 و 2 و میزان بعد دوباره ریتمش همونه. سی سی دو لا لا سی. 1 و او یه دونه میاد پایین تر. لا لا سی با هم دیگه میشه 1 و او 2 و او 1 و 2 و سول میزان بعد رو هم زدم. ادامهش سول زرد ره دوی سیاه. 1 و 2 و میزان بعد سی دو سی. 1 و 2 و تکرار دو میزان داریم. 1 و 2 و 1 و 2 و دو میزان بعد دوباره همینه، پس اینو 3 بار باید بزنیم. 1 و 2 و 1 و 2 و خط آخر عین همینی که زدیم یه نوت میاد پایین تر، فقط سولمون عوض نمیشه. 1 و 2 و 1 و 2 و با یه سول جفت زرد و سفید تموم میشه. 1 و 2 و حالا یه دور کامل میزنمش.